سلام دوستان عزیز، گیمیر هستم و امروز میخوام ویدیوی خونه بتمن که به تازگی در ماینکرافت اضافه شده رو بهتون نشون بدم و میریم به دنبال خونه که در همین جا بود. اینا خونه معلوم شد همین الان. سرعت بیشتر کنیم. اگه خیلی توی این موقعیت ها جنگل های این شکلی، جنگلی که به این شکل هستن، دنبال خونه بگردید قطعا خونه رو پیدا میکنید. حالا میریم وارد خونه شیم. داخل خونه رو بهتون نشون بدم. منابع خیلی خیلی زیادی، خیلی خیلی زیاد داخل خونه وجود داره و میتونید پیداش کنید و لذتش رو ببرید. اینم در ورودی خونه است. بله، ایناش در ورودیش. وارد شیم. یه قسمت انبار داره و یه قسمت مخفی داخل خونه. اینجا الان میبینیم انبارش اینجاست. قسمت مخفی همون غار بتمنه که یه آبشار باید باشه اینجاها، که از زیر آبشار وقتی وارد میشین میتونین ببینینش، واردش بشین. اگه درست گفته باشم بعد انبار قسمت طبقه پایین باشه. اینجا هم که اتاق خواب و ایناست. بله، اینم از انبار پر از منابع. و میبینید که چقدر منابع داخل این خونه هست. طلا و ندرایت و دایموند و چند تا کتاب و اینا دیگه. منابع خیلی خفنی داخل این خونه است. داخل صندوقای این خونه توی اگه ماینکرافت گوشیتون آپدیت کنین میبینیدش و فکر کنم تو نسخه 1.17 باشه. آره دیگه. و از یکی از کتابخونه‌های اینجا حالا باید بگردین و پیداش کنین چون مخفی تو خونه. وصله به یه زیرزمینی، غار مخفی که اونجا هم پر منابع‌های خیلی خفن و خیلی باحاله. پله اینجا بالا میریم ببینیم چه خبره بالا. اینجاست. نه، اتاق بغلی رو کندیم. البته یادم رفت بگم که این یه مده. حالا آموزش و نصب این مد رو توی قسمت بعدی این ویدیو میگم. پس حتما کانال ما رو دنبال کنین. 100% ما رو 100% چنل گیمی رو سابسکرایب کنین و کانال ما رو دنبال کنین. یه لایک خیلی کوچیک این ویدیو رو بزنین چون این حمایت شما باعث قوت قلبی من میشه و 100% این ویدیو رو یه لایک بزنین، لایک کنین. و آره دیگه، تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.